یه ظرف سومریه مال فرهنگ سامرا. این هم برای فکر میکنم 6000 سال پیش یا 7000 سال پیش هست. 2 نقش بز رو میبینید و خطوط که اینجا هستن. حالا چرا 2؟ اصلا بز نماد چی بود؟ گفتیم که بز علاوه بر اینکه قربانی هست، نماد ماه جدی نیز هست. و این خطوط رو من شمردم و به عددی نزدیک به 375 رسیدم، یعنی حدود 10 روز بیشتر از شمارش 1 سال. و این ظرف شاهکار هست. گردونه میترا در همون تاریخ حدود 6 الی 7000 سال پیش هست. فرهنگ سامرا هست. گردونه میترا در وسط 4 فصل رو میبینیم به شکل مرغ‌های ماهیخوار و ماهی ها رو. اینکه ماهی در حدود 7000 سال پیش در حدود آشور یا عراق، فرهنگ سامرا عراق، به نام ماه تلفظ بشه، گستره زبان فارسی رو میرسونه. و اینکه این دقیقاً حالا 365 تاست، شاید باید بهتر شمرده بشه. به هر حال یه عکسی بود که من خطوطش رو شمردم و نزدیک بود به 365، من گذاشتمش اینجا.